سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد بهترین غذا یعنی گوشت قرمز که برای حمایت از بهبود و ترمیم در بدن عامل حیاتی است و نقش مهمی را به عهده داره، ویدیوی علمی تحقیقی رو براتون توضیح خواهیم داد. گوشت قرمز نه تنها بیشترین پروتئین رو داره، بلکه فواید شگفت‌انگیزی رو به همراه داره. یک مطالعه اخیر نشان داد که خوردن گوشت قرمز لزوماً به سلامتی شما آسیب نمیرسونه. اما ببینیم چطور این ادعا توسط گروه محقق مطرح شد. یک تیم بین‌المللی از محققان 5 بررسی سیستماتیک رو انجام دادن که به بررسی اثرات گوشت قرمز و گوشت فرآوری شده مرتبط با بیماری قلبی، سرطان، دیابت و مرگ زودرس انجام شد. پژوهشگران شواهد کمی یافتند که نشان دهد گوشت قرمز مضره. توصیه آنها این بود که نیازی به کاهش مصرف گوشت قرمز و معمولی نیست و همینطور جای تعجب نیست. جامعه علمی تند و سریع بود. به عنوان مثال دانشکده بهداشت عمومی هاروارد بیانیه‌ای صادر کرد که توصیه‌های جدید میتونه به طور بالقوه به سلامت افراد آسیب برسونه. اما پژوهشگران در طی تحقیق خودشون اظهار داشتن که هرگز به شخصی بر نخوردن که به گوشت حساسیت داشته باشه. اما در موارد دیگه مانند استفاده از بادام زمینی، تخم مرغ، غذاهای دریایی، صدف، گندم و یا سویا این حساسیت در بدن انسان به وجود آمد، اما نه با گوشت قرمز. سایر انواع پروتئین مانند تخم مرغ و ماهی قزل‌آلا مفید هستند، اما گوشت قرمز بهترین گزینه برای حمایت از درمان بدن می باشه. از بین تمام مواد مغذی که برای فرایند ترمیم و یا بهبودی بدن مورد نیازه، اسیدهای آمینه از مهمترین اونها هستند. ولی حقیقت از دید علمی نسبت به مصرف گوشت چیست؟ گوشت قرمز منبع غلیظتری از اسیدهای آمینه نسبت به سایر انواع پروتئین داره. همچنین حاوی آهن، منیزیم، روی، ویتامین‌های گروه B، ویتامین K و اسیدهای چرب امگا 3 هستند و مقدار همه این موادها بیشتر از تخم مرغه. ولی این نکته رو نباید فراموش کرد که گوشت‌های فرآوری شده و کارخانه‌ای مانند سوسیس و کالباس که با مواد شیمیایی نیترات برای طول عمر بیشتر همراه با گوشت کم کیفیت تولید میشن، شامل فواید گوشت قرمز که با علف و بدون هورمون تغذیه میشوند نمی باشد. گوشت قرمز که با علف تغذیه میشه کیفیت بالایی داره، چون این نوع گوشت‌ها حاوی هورمون آنتی بیوتیک نیستند. گوشت قرمز همچنین حاوی 4 ماده مغذی مهمه که برای ترمیم و بازسازی بدن ضروری است. اول کارنیتین، دوم کراتین، سوم کارسونین و چهارم کوانزیم می باشه. افرادی که در هضم گوشت قرمز مشکل دارن معمولاً مقدار اسید معده پایین‌تری دارن. حتی اگه طعم گوشت قرمز رو دوست ندارید، ممکنه به این دلیل باشه که مقدار اسید معده شما کاهش یافته. در واقع بتاین هیدروکلوراید برای کمک به تقویت اسید معده مفیده. میتوان 3 تا 5 مکمل بتاین هیدروکلوراید رو قبل از غذا به مدت 1 ماه مصرف کرد. با این حال اگه فکر میکنید به هر دلیلی ممکنه گوشت قرمز برای شما گزینه مناسبی نباشه، در این صورت میتونید بیشتر مرغ یا تخم مرغ مصرف کنید. گوشت در تبلیغات رسانه‌ای به طور نادرست عامل و منشأ بیماری‌ها معرفی شده، در صورتی که گوشت قرمز در مقایسه با تخم مرغ 2 برابر اسیدهای آمینه غلیظدار رو داراست. گوشت دارای کارنتینه که به شما کمک میکنه تا سریعتر انرژی بگیرید. گوشت دارای کارسونینه که اسید موجود در مایچه‌ها رو خنثی میکنه و همینطور گوشت دارای کوانزیم میباشه که به میتوکندری در تولید انرژی کمک میکنه. همینطور در مورد وجود مقدار موادهای مختلف مانند آهن و منیزیم و روی باید گفت که گوشت قرمز در مقایسه با تخم مرغ حاوی مقدار بیشتری از آهن می باشه. به طور مثال حدود 1.5 برابر آهن بیشتر از تخم مرغ داره، حدود 2.2 برابر منیزیم بیشتر، حدود 3.7 برابر روی بیشتر و همینطور 50 برابر ویتامین B3 بیشتری نسبت به تخم مرغ داره.
گوشت گاو حاوی مواد ارزشمندیه که به اونها اشاره خواهیم کرد. اولین اونها کارنتینه. این مواد به سلولهای شما به کارخانه انرژی به نام میتوکندری کمک میکنه تا به شما انرژی بیشتری بده. بنابراین بدون کارنتین سلولها نمیتونن انرژی دریافت کنن و همینطور کارنتین به شما انرژی بیشتری در هنگام ورزش میده. کارنتین همچنین برای بهبود و ترمیم بافت‌های بدن ضروریه. بنابراین ما نه تنها به تمام آمینو اسیدهای ضروری به عنوان ماده خام برای پروتئین ها نیاز داریم، بلکه به ویژه برای عضلات بسیار مهم هستند. بدن به مواد دیگری مانند ویتامین هایی که قبلا اشاره کردیم نیز نیاز داره که کوفاکتورها هستند که مانند اتوبوس های سریع السیر عمل می کنند تا به این ماده خام اجازه بدن به بدن ما انرژی برسونه. بنابراین اگه 100 گرم گوشت قرمز رو در مقابل 100 گرم تخم مرغ مقایسه کنید، مقدار کارنتین اون برابر با 150 میلی گرم می باشه که در مقابل 7 میلی گرم تخم مرغ بسیار بالاتره. اما گوشتی که بیشترین کارنتین رو داره در رتبه اول متعلق به گوشت بره است. گوشت گاو در رتبه دوم قرار داره. بنابراین گوشت قرمز گاو هنوز در بالای لیسته تا جایی که منبع خوبی از کارنتین برای بدن می باشه. دومین مواد کراتین می باشه که به ما انرژی سریعی می بخشه که میتونیم از اون به عنوان سوخت بدن نام برد. حرکات شدید و سریع در ورزش و فعالیت‌های بدنی نیاز به این مواد رو بیشتر میکنه. بنابراین به همین دلیله که بسیاری از بدنسازان و وزنه‌برداران و افرادی که ورزش میکنن کراتین رو به عنوان مکمل مصرف میکنند. به طور طبیعی از بین تمام غذاهایی که ممکنه بر روی زمین وجود داشته باشه میتوان گوشت قرمز گاو رو دارای بالاترین میزان کراتین نام برد. کراتین به شما انرژی بیشتری میده برای التهام و ترمیم بافت‌ها در موقع ورزش میباشد. در گوشت قرمز به عنوان بالاترین منبع مغذی وجود داره کارنوسینه. این ترکیب به خنثی کردن اسید کمک میکنه و به شما امکان میده مدت بیشتری ورزش کنید، زیرا pH با مقداری از اکسیژن در عضله رو متعادل میکنه. این مواد به عنوان یک آنتی اکسیدان عمل میکنه و همچنین به بهبودی پس از ورزش و به طور کلی بهبودی کل بدن کمک میکنه. این ترکیب به خلاص شدن بدن از التهاب کمک کرده، بنابراین میتوان اون رو نوعی مواد مفید برای ضد پیری در نظر بگیرید که میتونه به شما کمک بکنه عمر طولانی تری داشته باشید. مواد مغذی دیگه در گوشت کوانزیم میباشه که یک ماده مغذیه که به میتوکندری ها که کارخانه انرژی غذا در بدن هستند تبدیل شده و اون رو به انرژی تبدیل میکنه. بهترین منبع کوانزیم گوشت و جگر گاوه. کوانزیم در ماهی، تخم مرغ نیز وجود داره، اما بیشتر در گوشت گاو یافت میشه. در اینجا باید به این مورد هم توجه کنید که دو شرط وجود داره که باید در مورد مشکل هضم گوشت بدانید. اول اینکه افرادی که گوشت قرمز دوست ندارن با بالا رفتن سن اسید معده خودشون رو از دست میدن و طعم گوشت قرمز کاهش پیدا میکنه و بدن این اشخاص واقعا قادر نخواهد بود که گوشت رو تحمل بکنه. دوم اینکه یک راه حل بسیار ساده وجود داره، استفاده از کپسول بتاین هیدروکلوراید که میتونه اسید معده رو افزایش بده. در واقع مصرف 1 ماه از این کپسول اسیدیته معده شما رو افزایش میده و گوشت قرمز رو خیلی بهتر هضم میکنه. همینطور وقتی افراد مسن‌تر میشن هضم گوشت مشکل‌تر میشه، زیرا اسید معده رو به مقدار کافی ندارن و دچار گاز بیشتر و سوء هاضمه مثل ترش کردن میشن. همه این علائم نشانه مقدار پایین معده میباشه. بنابراین به جای پرهیز از خوردن گوشت قرمز توانایی معده برای هضم اون رو اصلاح کنید. و آخرین نکته علل ژنتیکی است و این شرایطی است که در اون فرد برای مصرف آهن مشکل پیدا میکنه و تجمع آهن در بدن رو به همراه داره. بنابراین اگه شما از این دسته اشخاص هستید مصرف گوشت قرمز برای شما مناسب نیست و گوشت مرغ یا شاید تخم مرغ منبع پروتئین مناسب تری برای دریافت کمتر آهن باشه. با توجه به مطالبی که مرور شد برای دیگران مصرف گوشت قرمز توصیه میشه.
به ویژه برای اون دسته از خانم‌هایی که در حال گذراندن دوره قاعدگی هستند و خون زیادی را دست می‌دهند. گوشت قرمز بهترین راه برای تأمین کمخونی می‌باشه. همینطور مصرف گوشت قرمز به شکل همبرگر و کبابی و یا آبگوشتی 3 تا 4 بار در هفته توصیه می‌شود. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتر این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو انتخاب کنید تا ویدیوهای جدید ما رو دریافت کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.